Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the van. یه مورد دیگر رو بهتون بگم. امیرحسین الان رفت داروخونه تا برگرده. اگه بشه که بعد از ظهر با دایی رضا الان خونهشون ساکن هستیم و میزبانمون شدن تو اینجا، باشون میریم پارک، بزرگترین پارک مشهد، پارک ملت 3360 هکتار یا مربع نمیدونم و قدیمی ترین پارک مشهد هم میخوام بگم نشابوره، قدیمی ترین پارک مشهد هم پارک وکیل آباده. اگه بشه که اونو بعد از ظهر براتون ولاگ میگیریم، یه مفضل اونجا ماشینا بشین. الان هم که آدرس کاخ مقبره نادری رو پرسیدم، امیدوارم همون جور که ازش تعریف می‌کردم باشه و به فاکتور نداده باشه. الان دارم میرم سمت داروخونه ببینم ایجیمون زنده است یا ما بی ایجی شدیم و من باید بگم چطور نو بای من اما همراه باشید. این بخشو تاریخی و ایناشو اما ایجی جان بهتون میگه. این اگه خانوما نیفتن اون مجسمه مال نادرشاهه. بله ایجی جان توضیح بده در مورد نادرشاه، چرا اینجا دفن شده و چی شد اینجا اومد. چون یک کلمش من توضیح بدن، قرار بود ایشون توی کلات نادری دفن بشن. بله. و این هم یک توپ جنگیه اگه مشاهده بکنم در این حد. آره این مال دوره نادرشاهه. حالا زیاد نشون ندادم، خانوما اونجا بودن، زیاد چیز نمیشد. بله اینه مکانی که ساخته شده، فکر کنم مال دوره پهلویه. بله. اگه اشتباه نکنم. این نور دست ما نیست که تاریک روشنش. بله تاریک اینجا. آره دوستان ما رو ببخشن. یا اینه چیه رو؟ نادرشاه افشاره. خب دوستان عزیز، همکنون مقبره سپاک مداد اینطوری بگیم من براتون. مقبره نادرشاه افشار که آیه قرآن و تیم نه آیه قرآن به خط نمیدونم کوفی سلطه به خط اسلامی کلا نوشته شده و تاریخ هجری و شمسی و ایناش. و نادرشاه تقریبا دوره قرن 17 و 18 بود و لقب ایشون هم آخرین شمشیرزن شرق نام داشت. جنگاور خوبی هم بود. آره و تقریبا میشه گفت آخرین دوره اوج اقتدار حکومت آخرین حکومت اوج حکومت دوران ایران واقعا اون موقع بود. بله. و بعد اوج که بود ایران خوب. آره و بعد اون به انحطاط رو رفت و حکومت ها ضعیفتر شدن و بعد اون افشاریه و دندیه و قاجاریه و آره تو پارت سوم دوران اسلامی که از ایجی جان گفتن اونجا گفتن شده. آره ببینید و ببینید و توصیه میکنم به غیر از اون این مجسمه نادر ایشون هستن. چه جذبه‌ای، چه اقتداری. آره چه تیپی. و این واقعی ساخته شده و از چهره خودش بوده، چون مال دوره قرن 17 نقاشی و اینا توش بوده. و اینجا موزه است، اینجا بخشایی از کاراشو نوشته، این نقاشی ها. بله این مطالب زیبا و جذاب. آره البته اینا به فارسی نوشته شده. اگه بخواین تاریخ‌های دقیق‌تری از وقتی به دوره نادرشاه تو باستان شناسی رسیدیم میگیم، مثلا میگیم بله توضیحات لازم من میگم، یه ویدیو ازش میگیرم. از ایده قراقلو بود یا هم قراقلو بود. اسماعیل صفوی از آذربایجان به ایورد آورده شد. ایورد توی ایورد چی؟ ایورد همون ایورد ایورد حالا آره
آورده شد و برای اینکه جلوی حمله ازبک‌ها گرفته بشه. ببخشید من دارم همش توضیح میدم چون ایجی جان تو این بخش اگه آمادگی داره خودت ادامه بده. حالا من اینجا یک اشاره بکنم که اشاره یکی از اقدامات مهم نادرشاه افشار اولا که اتفاق بنای مشهد پایتختی بوده، برای گلدست طلا اعداد کننده دوم سر عتیق کلا توسعه حرم امام رضا رو انجام داده، تدوین نظر بسیار هم برای ادب و تاریخ تو عراق انجام داده و امامت خورشید و بعد آثار دیگه تو کرد ناده که حالا باید ما اگر فرصت شد یه ولاگ هم برای میگیم اونجا توضیح میدیم. آره این امارت اینجا 700 نسخه کتاب با اصلا خود اعداد کرده نادرشاه افشار. این امارتی که اینجا نوشته شده کاخ خورشید در اصل و در شهر کلات نادره قرار داره و در اصل قرار بوده ایشون به نقشه قلمرو در زمان نادرشاه حتما چون قضیه یادم اونجا قرار بود اونجا کاخ خورشیده. حالا این معماری کاخ خورشیده که در اصل این معماری از معماری هندی و برده‌هایی که از هند نادرشاه افشار آورد وقتی بعد اینکه جنگ کشمیر رو برد اینجا آمد و از بردگان هندی و معماران هندی استفاده کرد. البته بعد اینکه نادرشاه ناگهانی فوت کرد، البته از جنگ کشته شده آره به دست خیانتکاران میکنن اونا فرار کردن باز برگشتن هند و اگر درست دیده بشه این نقشه یکم عقب‌تر بگیرم این نقشه متصرفاتشونه اینم که در این بخش بعد اینکه محمود افغان رو دنبال میکنه و در ادامه اون حملاتش به سمت کشمیر میره و تو اونجا هم درگیر با حکومت گورکانیان میشه و اونجا دو تا نمیدونم سنگ قیمتی نمیدونم یاقوت بوده الماس بوده کوه نور و دریای نور رو از پادشاه اون موقع به غنیمت میگیره. اینجا میتونید دریای نور رو الان من بهتون نشون میدم. بله. البته من اشاره اینجا دوستان بکنم که این جواهرات بخشی از بناهای از هند. البته من اشاره اینجا بکنم نادرشاه افشار هم خالی از خطا اشتباه نبوده که از اشتباهش کور کردن ولیعهد رضاقلی بوده اون کور کرده به حساب این که نکنه شورش کنه کوتاه کنه رنگ بده یکی از اشتباهش رو کرد پشیمون میشه ولی خب چه فایده اون کنه بعد بگه اشتباه کردم. البته موردی که ایشون ایجی جان اشاره کردن از دوران قدیم بوده ما مخصوصا دوره شاه عباس این اتفاق افتاده بله بوده و ترس اینو داشتن که شورش بکنن و اینجا موردهای دیگه هم هستش مثل محمدیان تغییر پسیان که دوره کودتا سوم اسفند اینا بود و ما در مورد اینا زیاد اطلاعات نداریم. ما مورد یعنی اطلاعات ویدئویی من میگیرم درموشون توضیح میدم. اطلاعاتی نداریم که در اصل ما زیاد نمیخوایم بله در مورد تاریخ معاصر الان صحبت کنیم. ویدئو ولاگه. آره باید اونا میریم تهران بیشتر اونجا موزه‌های کاخ سعدآباد اگه بذارن اونجا میریم ویدیو میگیریم و اونجا در مورد کاخ معاصر دوره معاصر صحبت میکنیم و اینجا زندگی نامه رو نوشته پایان کار کنولل پرسیان تغییر پرسیان از قوام مسلطنه استان خراسان چیشی استاندار خراسان چی دارم میگم. بعد یک بخش دیگه هم میگیریم اگه مقبره فردوسی اینجا باشه اینجا وایسین حالا میریم اگه اینجا بود که میگیریم نه دقیق نمیدونم حالا با ما همراه باشین آره تا بعد فعلا ای بازم نشد تو بگو. مسجد گوهرشاد تو خود حرم حضرت امام رضا قرار داره و توسط شاهرخ به تحت تیمور ساخته شده به یاد زنش گوهرشاد همسر بخش همسرش گوهرشاد. به یاد کی؟ به یاد گفت همسرش بعد گفت همسرش که ادبی‌تر بشه. آره. بعد اون مسجد سبزه هم ما پیداش نکردیم و فکر نکنم بیشتر از دوره قاجاریه باشه و من که 10 سال مشهدم همچین چیزی کلا ندیدم. آره بعد اون قسمت بنای تیموری که توضیح دادیم به این مربوط میشد گفتیم که اینم بهش اضافه بکنیم. آره پس ولاگای امروز تموم شد. فکر کنم 2 پارت شد. پارت بعدی رو هم
مقبره فردوسی و کوهسنگی میریم، بله. اونا رو براتون میگیریم و فردا اگه بشه غذای شوربه مشهدی و اون یکی چی بود؟ شیرینی شیرینی مربایی، حالا شیرینی مشهدی بهش میگن، اونم حالا طرز تهیه شد اینا رو اگر اجازه بدن، اجازه فیلم برداری بدن براتون رکورد میکنیم بله. میگیم. الان من نمیدونم داریم کجا میریم. داریم میریم سوار خط داریم مسیر 830 بازی جهان طی میکنیم. ببین بچه‌ها بازی جهان. آره تو بازی جهان میریم 4 میبازیم، میریم تو پنالتی ها. آره سرمربی من سوسشیره مال این لوئیس فانخاله، بعد کورتوا رو به جای نواز گذاشته داخل دروازه، منم گریزمنم کشیدم بیرون، گنبری رو گذاشتم. بابا امرو باشه.